اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک ویدیو بسیار مختصر در خدمت شما بیان کرده بودم که بعضی از مردها که یعنی زنم در اولادم در زنی که باز هستند، یعنی کدی نامرحمه روابط برقرار مونن و بعضی از این مردها خو بالکل باقاعده نعوذ بالله زنا مونه و شکایات هم بسیار زیاد است واقعا. یعنی یک نفر نیه که ما کس دخانه شک کنه که ما فلان مرد گفته، نه واقعا بسیار زیاد است. از این مارشه کویته بگر، از استرالیا بگر، از یورپ بگر، زیاد شکایت ما که شوهرهایش طرفی زنهای خود توجه نمیده. بعض زنها از مو سوال مونه که یا عمومی طور پر در خود دمزیران هم میتر این مسائل از بس شده سوال جواب شده که زنها مگه چیکار کنی که شوهر خو که زنی که باز هستن و اینها روابط غیر شرعی که دیگه زنها داره چیتینگ منی مسنجر یا کدی واتساپ و غیره. ما در خدمت از زنها ایر مگم در خدمت از خواهرها ایر مگم که اولین نکته باید که شما شکایت شوهرهای خمونین، اول نکته ایه که یقین باید داشته باشین. آیا تخونی است که یگو کس شما را در شوهر شما جدا مونه درو یا شما یگو غیت بای چانس یگو غیت دیدین که کدی گو رشته دار یا کدی دختر خالی خو گپ زده بس گا ایره د یقین تبدیل کدین و بوگی که شوهر از ما د کدی گو کسی دیگر رابطه برقرار مونه. لذا اولین نکته که ضروریه ویه که زنها باید یقین کنه که آیا زنهای شوهرهای چی در کار زشت و پلید مبتلا هستن. یک دو باید علتیابی کنی که اگر شوهر شما رفته کدی یکو زن دیگر روابط برقرار کده یا درو گپ میزنه یا چیتینگ مونه، آیا خود از تو خو سبب شی نشده؟ مثلا تو زیاد شکی خونی هستی، این شک زیادی است تو سبب شده که او را زدی کده یا او را دزی چیز آماده کده که او بورالی کدی که چندن زنای دیگر روابط برقرار کنه. برحال بعض شویا خوب است در خانه، لیکن امی که زن چیز زیاد شک مونه و مگه خود تو زیاد که شک مونی پس ما شک تو در یقین تبدیل مونم. لذا ایرم باید روش توجه کنی. ای دو سه باید باز گفتم علت یابی کنی، فکتر شیر بفهمی که چرا شوهر از ما رفته که زنهای دیگر روابط برقرار مونه. آیا واقعا زنها را مگم شما در خانه شویای خود توهیل خو نمونین، تمسخر خو مورد تمسخر خو قرار نمیدین؟ ممکنه بعضی شوهرشی بدنام نباشه یا ممکنه از لحاظ اقتصادی معاشی حالت صحیح نباشه، اونجی اونا را شیر مسخره شوراو کو یا اونا را تنگ کو یا اونا را کست توهین چی کنو، به احترامی چی کنو. این چیز هم امکان داره که شوهرها اما محبت را که زن خود باید بگیره نمیگیره، باز مور طرفی دیگه زنهای مردم موره تنگ مونه دیگه. خب پیسه نمیدی مرا فلان نمیدی، خب شوی کست تنگ میشه. این سه چهارم که چیز بسیار ضروریه که در ایران تقریبا 36% از طلاق که تو کده مسئله سکس است، مسئله جنسی مسائل است که مردها به طرف زنهای توجه نمیده، یعنی این تشنگی شیر پورا نمونه و زنها هم طرف مردها توجه نمیده و این تشنگی را پورا نمونه. لذا امکان داره که بعضی زنها از لحاظ جنسی مسائل شویای خود سیتیسفای نمونه یا او خواهش از او را پورا نمونه. خب این جای شرم هم نیست. خب زندگی یکی از اهداف زندگی امیه که بعضی از مسئله غریزه جنسی خود زن شوی کسته پورا کنه. لذا اگر زن طرف از این چیز توجه نمیده، بس این یکی از علتها فکتر شده میتونه که شوی بوره طرفی ناموسی مردم بوره که روابط برقرار کنه و اونجی آتش خوره و اونجی او همو مسئله سکس خوره یا تشنگی خور ختم کنه. این 4 5 اگر میخواه یک رای حل پیدا کنه، اگر حال شوی مبتلا هسته، خب حالی هر چی شده باید یک سدنلی یک اچانک یک پروگرام که شویش برو رفته کار رفته شو مشه یکو خوب زبردست دسترخوان آوار کنه، یک کیک بیره خانه را سجاو کنه، خود زینت کنه و آرایش کنه و یک سرپرایز بیده شوهر خوره در خانه که ما 6 تک شوهرش هم حیران هم نه. خب او هم زیاد بدخوی خونیه دیگه که یو قسم جانور جور شنه. ای که ای کار کت باز
اش سوال کنه، بسیار در محبت طریقه، بسیار خوب در پیار لو که است سوال کنه که آخر چی علت است که تو طرفی این کار از گیر تو میشه. ما خبر هستم که قصوروار شاید ما باشم، ما طرف توجه ندادم، ما مسئله جنسی مسئله تو توجه ندادم، یا ما توهین تو کدوم، یا ما گیر خانواده گو بد گپ زدم تو را به احترامی تو کدوم. لذا این سوال های مختلف که هرچی خود زن میتونه مطابق موضوع کرایتریه و فضا اتمسفر خانه و ماحول خانه خو میتونه سوال کنه، طرفی غلطی های خود توجه بده که چی غلطی کسته کده. لذا این چیزا اگر انسان توجه بده به طرفش آهسته آهسته مسائل حل میشه. ممکنه بعضی از زنها پرسان کنه که موی کارا را انجام داده، مسئله کو سکس هم نیه، مسئله توهین هم نیه، مسئله کو چیز شوی از موی مبتلا شده این بیماری. برای ازی که واقعا یک مرد خیانتکار است و یک مرد که زن خو خیانت منه و مور که دیگه زنها روابط برقرار منه و زنهایی که بیست تمام کارها را انجام داده، رای حل ازی چی است ان شاء الله در دیگه ویدیو در خدمت شما مطالب پیش منم. امیدوارم که فیملی ایشوز که مطالب را که پیش منم شما تاخیر گوش منین، ویدیو را شیر منین به تعداد زیاد و امیتر مهنت های مور ضایع کسته نمیلین و پیغام شیر کنین تا خانه ها خوب شونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.